بینندگان عزیز، یک واقعه عجایب و غرایب. این برادرم دکتر است با نام رجش در خدای کوچه میگرده و آدما را تبابت میکنه. یعنی که چی؟ گوشت آدما را تازه میکنه. از اون جمله میگه برادر عزیز گوشت کم کم جدید است، بیا تا پرده گوشت تازه میکنیم. رکس کوار مرحبا، گوشت ما در اختیار شما. است اخیر اکش کف نکنی بو استاستاکا هجا کار نریم بو گوشت مس मैल तो निकालो कितने निकाल 7 फुट तोजा है तो मेगा जाए ताजा है ना साफ है हां ये पखदो तोजा ها بچای طرف نبروریش تماشا بینان عزیز، عین حال گوش شنوایی طرف دستی راستم کمتر شد، اگه مس نوادی دستی چپ شنوایش کمتر شد. بیا که مسئله شب ببین اکر رکش رجش این ازراج ده گوش شنوایش خیلی کم شد. تو اکر رجش استاد سیما خوش کردی. عین حال برادر عزیز ما انا با ماری کبرش یک رقص زیبا میکنه، یک لحظه تماشا میکنیم بعد با سفر رو ادامه میدیم. برابر آقای اسنیک پراتاپ کوبرا رفتیم. मेगाजा काटेगा नहीं काटेगा लेने में हाँ ना मेगाजा कुबे ना मेगाजा no no problem no problem no problem رفتیم موسیقی. this problem here is snake you take the bite no take no bite نه یا بلاول نه جور است یا خذ که نمیگذه کو نمیزنه کو این دستی ما سفیده دستی ما سفیده نمیگذم اورا. انشالله در آینده در همین کانال یوتیوب اسد فیلم برنامه جالب و نوارهای زیبا رو برای شما پیشنهاد میکنیم. فقط شما تماشا کنید بینندگان عزیز و حلاوت برید. سلامت باشید.